ببینید، اگر هوشمندانه به قرآن نگاه کنیم میتونیم از آیات قرآن مفاهیم خیلی ریزی رو در بیاریم. برای نمونه اگه به سوره یوسف نگاهی بندازیم، ببینیم وقتی که یوسف علیه السلام اومد یه بحرانی رو پیش بینی کرد، قحطی رو پیش بینی کرد و دید که میتونه براش راهکار داشته باشه و این بحران رو حل بکنه، اومد راهکار داد. گفت که اجعلنی علی خزائن الارض اینی حفیظ علیم، یعنی من لیاقت این کار رو دارم. یعنی اون اعتماد به نفس رو در خودش میدید، این اعتماد به نفس کافی داشت، میدونست که میتونه مشکل رو حل بکنه و پیش قدم شد با شجاعت تمام. عدنان جان، یک نکته جالبی هم در این آیه وجود داره، یک نکته مدیریتی. البته یوسف علیه السلام میگه اجعلنی علی خزائن الارض اینی حفیظ علیم، چون موقعیت خزانه‌داریه، یعنی مدیریتیه. گفت من امانتدار دانایی هستم و میتونیم از این آیه در بیاریم که در کارهای مدیریتی انسان باید امانتدار باشه و دانش داشته باشه. یه نکته جالبی که باز میشه از این آیه در آورد، اهمیت مسئله خودشناسیه. یعنی این که حضرت یوسف علیه السلام به اون خودشناسی رسیده بود، خودش رو میشناخت، چون که ما باید اول خودمون رو بشناسیم، قابلیت‌های خودمون رو بشناسیم تا بتونیم اون رو شکوفا بکنیم. حضرت یوسف میدونست که امانت داره، میدونست که در کنار امانتداری و پاکی عقل کافی رو هم داره و میتونه مدیریت بکنه. پس پیش قدم شد. پس مرحله اول هر فعالیت اینه که ما خودشناسی برسیم تا بتونیم به نحو احسن از خودمون کار بکشیم. خالد، یه نکته‌ای که ذهن منو درگیر کرده اینه که خداوند میگه که فلا تزکوا انفسکم، میگه نفس خودتون رو تزکیه نکنید، نفس خودتون رو پاک ندونید، نگید من خوبم، من میتونم. به خودتون خیلی باور نداشته باشید و ضعف‌های خودتون رو هم ببینید. اینو چجوری میشه با این آیه در کنار هم فهمید؟ خب عدنان جان، خداوند متعال در این آیه، ادامه این آیه چی میگه؟ میگه فلا تزکوا انفسکم هو اعلم بمن اتقى. موضع اونجا موضع بیشتر در حیطه معنویته که ترس از ریاکاری نشه. یعنی خودباوری ما باعث تکبر نشه. دقیقاً همینه. اما تو سوره یوسف علیه السلام، هنگامی که یوسف علیه السلام میگه که اینی حفیظ علیم، خودباوری یوسف سبب خدمت به جامعه میشه. یعنی این که اگر خودباوری ما سبب خدمت بشه نه تکبر، هیچ اشکالی نداره. بله، هیچ اشکالی نداره. چه نکته زیبایی بیان کردی. یه نکته جالبی دیگه هم که میشه از این آیه فهمید اینه که اگه دیدی یه بحرانی تو جامعه وجود داره و تو میتونی اون بحران رو حل بکنی، براش راهکار داری، پیش قدم شو، اون مشکل رو حل کن. فرقی نمیکنه که شیخی، کارمندی، هر چی که هستی، تو وظیفت اگه جایی مشکلی وجود داره و تو میتونی اون رو حل بکنی، پیش قدم بشی و بحران جامعه خودت رو حل بکنی. دقیقاً ما همینو در زندگی پیامبر صلی الله علیه و سلم میبینیم. یعنی با اینکه پیامبر صلی الله علیه و سلم یک منزلت بزرگی داشت، اما در بین مردم وجود داشت، به اونها کمک میکرد و در سایر مشکلات جامعه پیامبر را صلی الله علیه و سلم در صف اول میدیدیم. و یکی از معانی ایمان، مؤمن بودن، اینه که همه ازش در امنیت باشن. و چه خوبه که یک انسان مؤمن بتونه امنیت ایجاد بکنه برای دیگران، در مسائل اقتصادی، در مسائل دینی، در مسائل اجتماعی، در همه مسائل، که ما یک جامعه امنی داشته باشیم. از این به بعد وقتی داریم قرآن رو میخونیم، باید اینجوری قرآن بخونیم، با نگاهی هوشمندانه، یعنی تدبر کردن در قرآن.